أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین ایده الله تعالی به نصر العزیز پس از خواندن شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه فرمودند: در خطبه گذشته در رابطه با حضرت عمر صلح حدیبیه را عنوان کرده بودم. در این باب نقل شده است که بنو بکر حلیف قریش بود و مرتکب نقض پیمان صلح حدیبیه شده بر هم پیمانان مسلمانان از قبیله بنو خزاعه هجوم آورد و قریش با سلاح و سواری ها کمک بنو بکر کرد و صلح نامه حدیبیه را پروانه کرد. آن موقع ابو سفیان به مدینه آمد و تجدید صلح نامه حدیبیه را خواست. او پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد، اما ایشان به هیچ پاسخی ندادند. سپس پیش ابوبکر رضی الله عنه رفت و سخن را با او در میان گذاشت و ازش خواست که او باید با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این بابت حرف بزند، اما او رضایت نداد. بعد از آن ابو سفیان پیش حضرت عمر آمد و امر مذکور را ازش خواست، اما او گفت: آیا من پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شفاعت تو را بکنم؟ سوگند به خدا حتی اگر من یک گام داشته باشم به آن با شما خواهم جنگید. در جریان ذکر فتح مکه دکتر علی بن صلابی نوشته است: هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مقام مر الزهران رسیدند، ابو سفیان به فکر جان خود افتاد. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نام حضرت عباس بهش پیشنهاد کرد که باید از ایشان امان بطلبی. حضرت عباس تعریف میکنند: من به ابو سفیان گفتم که بلا به دور باشد. ببین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میان مردم هستم. ابو سفیان گفت که مادر و پدرم قربان تو باشند، چه تدبیر بکنم که از این شور بخت نجات پیدا بکنم؟ گفتم سوگند به خدا اگر آنها دستگیرت بکنند حتما تو را قتل خواهند کرد. پس روی قاطر پشت من سوار بشوید، من تو را پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میبرم و برای تو از ایشان امان خواهم طلبید. حضرت عباس میگوید که او پشت من سوار شد. هرگاه من از نزد آتش‌های مسلمانان رد میشدم و از من پرسید: او چه کسی است؟ شبگاه بود. آتش‌ها روشن بودن هنگامی که آنها خاطر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را می‌دیدند و این که من بر آن سوار هستم میگفتم که عمه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سوار قاطرشان است. حتی وقتی من از کنار آتش عمر بن خطاب رد شدم، وی از من استفسار کرد که او چه کسی است. با نزد من ایستاد. وقتی ابو سفیان را دید گفت: ابو سفیان دشمن خدا، تمام ستایش مخصوص خداوندی است که بدون عهد و پیمان بر تو پیروز گرداند.
بعد از آن حضرت عباس در حالی که ابو سفیان را میکشید در محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد و حضرت عمر نیز وارد شد و عرض داشت که یا رسول الله صلی الله علیه و سلم اجازه بدهید تا گردن وی را بزنم. حضرت عباس گفت یا رسول الله من وی را امان دادم. وقتی حضرت عمر اصرار کرد می گفتم ای عمر دست نگهدار، سوگند به خدا اگر او از بنو عدی بود و هرگز چنین نمی گفتی. تو می دانی که او از بنو عبد مناف است. آن وقت حضرت عمر گفت ای عباس صبر کن، خودت را نگهدار، سوگند به خدا وقتی تو اسلام آورده بودی اینقدر خوشحال شده بودم که حتی اگر پدرم خطاب نیز ایمان آورده بود آنقدر خوشحال نمی شدم و می دانستم که اسلام آوردن تو را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم محبوب تر بود نسبت به اسلام آوردن خطاب اگر او اسلام آورد. بعد از این پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود ای عباس ابو سفیان را همراه خود ببر و صبحگاه پیش من بیار. به هر حال مکالمه میان حضرت عمر و حضرت عباس ادامه داشت حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت عباس گفتن که او را ببره. ایشان ابو سفیان را به پناه حضرت عباس دادن که او را ببرد و با او کاری نداشته بود. ابو بکر به عبدالرحمن روایت کرده است که در ماه شعبان سال 7 هجری آن حضرت عمر خطاب را بر یک سریه همراه 30 نفر به مقام تربه به طرف یک شاخه قبیله بنو حوازن فرستادند. تربه یک وادی است که از مکه بر مسافت 2 روز قرار دارد. آنجا بنو حوازن اقامت داشتند. وقتی مسافت 2 روز را ذکر می‌کنم منظور این است که مسافتی که به وسیله سواری‌های قدیمی مانند اسب‌ها و شترها و غیره طی می‌شد. از بریده اسلم مروی است که وقتی آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم وارد میدان اهل خیبر شدند ایشان پرچم را به دست حضرت عمر سپردند. راجع به ذکر مزبور بابت مسافت در رابطه به روزها و هر موقعی که به منبع یا مؤاخذ ارجاع میدهم یا حرف میزنم منظور آن مدت مسافت است که در آن زمان قدیم طی میشود. در کتاب‌های سیرت نوشته شده است که اولین بار در غزوه خیبر ذکر پرچم یافت می شود. قبل از آن فقط لیوا بودند. یعنی برید اسلمی روایت کرده است که وقتی آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم وارد میدان خیبر شدند ایشان به دست حضرت عمر پرچم را سپردند. سپس توضیح و تصریح این روایت است. در کتاب‌های سیرت نوشته است اولین بار در غزوه خیبر ذکر پرچم آمده است. قبل از آن پرچم‌های بزرگ نبودند بلکه پرچم‌های کوچک بودند. رنگ علمشان صلی الله علیه و آله و سلم سیاه بود که از روسری ام المؤمنین حضرت عایشه ساخته شده بود. نام آن علم عقاب بود و به یک علم ایشان رنگش سفید بود که به حضرت علی عطا فرمودند. پرچم نخستین که رنگش سیاه بود که از روسری ام المؤمنین حضرت عایشه دوخته شده بود. سپس ذکر پرچم دوم است آن سفید بود و ایشان به حضرت علی عطا فرمودند. ایشان یک علم به حضرت حباب بن منذر و یک به حضرت سعد بن عباده عطا کردند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در خیبر خیمه زدند ایشان دچار درد میگرن شدند و نتوانستند بیرون بیایند. آن موقع ایشان اول به دست حضرت ابوبکر پرچم را سپردند سپس همان پرچم به حضرت عمر بخشیدند. آن روز درگیری شدید در گرفت اما مسلمانان نتوانستند قلعه را تسخیر بکنند. آن موقع پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند فردا به دست کسی پرچم خواهم سپرد که توسط وی خداوند ما را پیروز خواهد گرداند. پس فردای اون روز ایشان صلی الله علیه و سلم علم را به دست حضرت علی سپردند و توسط وی خداوند متعال مسلمانان را پیروز گرداند.
ابن اسحاق میگوید که من از ابن شهاب زهری پرسیدم که آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم باغ‌های خرمای خیبر را به چه شرطی به یهودیان تحویل داده بودند؟ زهری گفت که ایشان صلی الله علیه و سلم بعد از جنگ خیبر را تسخیر کردند، یعنی خیبر بدون جنگ تسخیر شد و خیبر از اموال فی بود که خداوند متعال به آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم بخشید. 1/5 سهم آن برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و ایشان آن را در میان مسلمانان تقسیم کرد و از یهودیان کسانی که بعد از جنگ از دیه‌های خود پایین آمدند و برای تبعید خود رضایت دادند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آنها را فراخواندند و گفتند که اگر بخواهید می تواند این اموال به دست شما سپرده بشوند و به شرط این که شما در این کار بکنید و بار اینها را میان ما و شما تقسیم خواهد شد، یعنی تقسیم این دارایی و اموال تدارک دیده خواهد شد اگر بخواهید همین جا زندگی بکنید و من شما را به جایی سکونت خواهم داد که خداوند متعال بخواهد. یهودیان پیشنهاد را پذیرفتند. یهودیان در آن کار می‌کردند و حضرت صلی الله علیه و سلم حضرت عبدالله بن رواحه را می‌فرستادند تا محصولات باغات را تقسیم بکنند و او در اندازه گیری عدالت را رعایت می‌کرد. اینطور نیست که محصولات خوبی برای خود برمی‌گزید، بلکه عدالت را برقرار می‌کرد. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به رحمت خدا پیوستند، حضرت ابوبکر با آنان همان روش را ادامه داشت. حضرت عمر نیز در آغاز دوران خلافت خود همان برخورد را روا داشت، اما بعداً مطلع گشت که آن حضرت صلی الله علیه و سلم در بیماری مرگ فرموده بودند که در جزیره عرب 2 دین همزیستی نخواهند داشت. حضرت عمر در این مورد بررسی کردند، تحقیق کردند. وقتی این امر به اثبات رسید، آن موقع وی به یهودیان اهل خیبر نوشت که خداوند متعال راجع به تبعید شما دستور صادر فرموده است. او فرمود این خبر به من رسیده است که رسول الله صلی الله علیه و آله فرموده بودند که در جزیره عرب 2 دین نمیتوانند با هم زندگی بکنند. پس اگر کسی تعهد یا پیمان دارد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله تضمین آن را کرده بودند، باید آن را پیش من بیاورد تا آن را برای وی اجرا بکنم، و اگر کسی پیمان ندارد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله تضمین آن را کردند و او باید برای تبعید آماده بشود. و اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله با کسی تعهد کردند یا بابت اقامت در خیبر پیمان بستند، آن را ایفا خواهم کرد و اگر ندارد وی باید این مقام را ترک بگوید. پس کسانی که از طرف پیامبر تعهدی نداشتند، حضرت عمر تبعیدشان کرد. حضرت عبدالله بن عمر میگوید من حضرت زبیر بن عوام و حضرت مقداد بن اسود به خیبر رفتیم تا اموال و دارای خود را سر بزنیم. وقتی آنجا رسیدیم جدا جدا به طرف ملک خود ایمان را افتادیم. شبگاه وقتی من در خواب خفته بودم مورد حمله قرار گرفتم. فاصله دست من از آرنج در رفتن. صبحگاه هر 2 رفیق من سر و صدا را انداختن، پیش من اومدن و از من پرسیدن چه کسی با تو این کار را کرد؟ گفتم نمیدانم و میگوید هر دوشان درمان کردن و مرا پیش حضرت عمر بردن. حضرت عمر گفت این کار یهود است. پس برای سخنرانی به مردم ایستاد و فرمودند ای مردم، حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم با یهودیان خیبر بر این شرط معامله کرده بودند که هر وقت بخواهیم تبعیدشان خواهیم کرد. الان وقتی یهود بر حضرت عبدالله بن عمر حمله کردند و باعث شدند که مفاصل دستهای وی از ارنج کنده بشوند، چنان که آگاه هستید قبل از آن بر یک انصاری نیز تاخته بودند، تردید نداریم که این حمله کنندگان رفقای شانند. آنجا غیر از آنان هیچ کس دشمن ما نیست. پس اگر کسی در خیبر اموال و ملک را دارد باید مراقب آن بشود، چون قصد تبعید یهودیان را دارم. و وی حضرت عمر این کار را کرد. حضرت عبدالله بن مکنف بیان میکنند وقتی حضرت عمر یهودیان را از خیبر اخراج کرد، وی همراه مهاجرین و انصار سوار شد و حضرت جبار بن سخر و حضرت
یزید بن ثابت نیز کنارش بودند. حضرت جبار کسی بود که ثمره را برای حضرت مردم مدینه می سنجید و حسابدارشان بود. این هر دو خیبر را در میان اصحاب آن بر وفق تقسیم قبلی توضیح نمودند. راجع به حضرت حاتب یک رخداد یافت می شود که او توسط یک زن نامه‌ای به سوی مشرکین مکه فرستاد و خواست که آنها را بابت بعضی تصمیمات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آگاه بسازد. خداوند متعال ایشان صلی الله علیه و آله و سلم را در این مورد مطلع کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت علی را دنبال آن زن فرستادند و آن زن را در راه دستگیر کرد. سپس وقتی ایشان صلی الله علیه و سلم از حضرت حاتب بابت این اتفاق دریافت کردند و عذر خواهی کرد و در مورد ایمان خود گفت که از لحاظ ایمان هیچ لغزشی ندارم بلکه ایمان کامل دارم و ایشان را مطمئن ساختند. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم عذر خواهی وی را قبول کردند. اما حضرت عمر گفته یا رسول الله اجازه بدهید گردن این منافق را بزنم. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم گفتند ببینید او در غزوه بدر شرکت کرده است و راجع به کسانی که در غزوه بدر شرکت کردند شما چه می‌دانید؟ خداوند متعال آنها را دید و فرمود هر چی بخواهید بکنید، من از گناهایتان صرف نظر کرده شما را بخشیدم. یک رخداد دیگر نیز هست که مستقیما با او مربوط نیست اما ضمناً ذکر حضرت عمر در آن بیان شده است. بدین دلیل آن رخداد را عنوان می‌کنم. حضرت ابو قتاده میگوید وقتی جنگ حنین شروع شد شخصی از مسلمانان را دیدم که با یک مشرک در حال پیکار است و یک مشرک دیگر می‌خواهد با حیله‌گری بر او حمله بکند و او را بکشد. من متوجه این امر شدم و با جعله به سوی وی جهیدم که میخواست بر مرد مسلمانان هجوم بیاورد. او دستش را بلند کرد تا مرا بزند بکشد، اما من بر دست وی ضربه زدم و بریدم. بعد از این او مرا گرفت و به شدت زد حتی بی‌حس شدم. سپس او مرا رها کرد. بی‌حس شدم، بی جان شدم. من او را تکان دادم و کشتم. به طرف دیگر مسلمانان منحاز شدم و شکست خوردم و پا به فرار نهادند. من نیز گریختم. سپس دیدم که حضرت عمر بن خطاب همراه مردم هست. من ازش پرسیدم چی شد که مردم فرار کرده اند؟ حضرت عمر گفت این منشای این رضای خداوند متعال است. بعد از این مردم پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برگشتن. ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند کسی که بابت مقتولی این مدرک فراهم بکند که او وی را کشته است، در این صورت وسایل و اسباب مقتولی به تحویل کشنده داده خواهد شد. من برای جستجوی مدارک مقتولم برخاستم اما هیچ کس را نیافتم که در حق من شهادت بدهد. بدین سبب نشستم. سپس به خاطرم افتاد و رخداد آن مقتول را پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بازگو کردم، تعریف کردم. یکی از کسانی که همراه ایشان صلی الله علیه و سلم نشسته بود گفت سلاح مقتولی که بابتش وی ذکر میکند پیش من است. شما در عوض اون سلاح چیزی بدهید و وی را قانع بکنید. حضرت ابوبکر گفت این هرگز امکان پذیر نیست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اسباب و وسایل را به تحویل یک شخص عادی قریش تحویل بدهد اما یکی از شیرهای خداوند متعال را بر حالش رها بسازند در حالی که او از سوی خداوند پیامبرش می جنگید. حضرت ابو قتاده تعریف میکنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برخاستند و آن وسایل را به دست من سپردند و من در عوض آن یک باغ کوچیک خرما را خریدم و این اموال نخستین درای من بود که در اسلام کسب کردم. حضرت ابن عمر روایت میکنند که وقتی ما از جنگ حنین برگشتیم حضرت عمر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بابت یک نظر پرسید که انجام دادن اون در دوران جاهلیت بر خود واجب کرده بودند، یعنی اعتکاف نشستن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که آن نظر را باید انجام داده بشود گرچه متعلق به زمان جاهلیت است. هر شرطی که در محتوای تعلیمات اسلامی باشد انجام دادن آن الزامی است. این هم شرط وجود دارد. در غزوه تبوک نقش حضرت عمر چه بود و در این مورد چه نقش شده است؟
در باب یک تحریک ویژه‌ای برای جمع‌آوری اعیانه، مالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله هنگام غزوه تبوک کرده بودند، حضرت عمر رویداد خود را تعریف می‌کنند که روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به ما ارشاد فرمودند که باید صدقه بکنیم. آن هنگام اموال را داشتم، گفتم اگر روزی میتوانم بر حضرت ابوبکر سبقت بگیرم آن روز امروز است. پس من نصف دارایی خود را آوردم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند برای خانواده خود چه گذاشتید؟ گفتم همان قدر که آوردم. اما حضرت ابوبکر تمام دارایی خود را آورد. من نصف اموال را برده بودم، حضرت ابوبکر تمام وسایل خانه خود را آورد. حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابوبکر پرسیدند که برای خانواده خود چه باقی گذاشته اید؟ او گفت که من برای شان خدا و پیامبرش را باقی گذاشتم. آن هنگام گفتم که هیچ وقت متوجه شدم که نمیتوانم در هیچ کاری بر وی سبقت بگیرم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه رخداد را اینگونه بیان کرده می‌فرمایند بر موقع جهاد اینگونه می‌فرمایند حضرت عمر راجع به رخدادی که بر موقع جهاد پیش اومد بیان می‌فرماید به فکرم افتاد که حضرت ابوبکر مدام بر من پیش می‌جوید، امروز من بر وی سبقت خواهم جست. به دلیل این گمان به خانه خود رفتم و نیمه از درای خود را آوردم تا در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله تقدیم بکنم. اون زمان برای اسلام خیلی سخت بود، ولی حضرت ابوبکر تمام دارای خود را در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله پیشکش کرد. ایشان صلی الله علیه و سلم از ابوبکر پرسیدند در خانه باقی چی گذاشته؟ و ای گفت به خدا و پیامبرش. حضرت عمر رضی الله عنه بیان میکنند وقتی این را شنیدم خیلی خجالت کشیدم و فهمیدم که امروز تمام تلاش خود را کرده بودم که تا بر ابوبکر سبقت بجویم، اما با وجود این ابوبکر پیشی جست. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند زمانی بود که مردم مانند گوسفندان و بزها جانهای خود را فدای دین ایزدی می‌کردند، چه به پرداختن ذکر فداکاری مالی. حضرت ابوبکر پیش از یک بار تمام دار و ندار خود را نثار کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که این رخ داد فقط یک بار پیش نیامد، بلکه این اتفاق بیش از یک بار اتفاق بود. او نگذاشت که حتی سوزن هم در خانه بماند. همینطور حضرت عمر بر وفق گشادگی و توانایی خود، حضرت عثمان مطابق به طاقت و وسعت خود طبق همین ترتیب بر اندازه مراتب تمام اصحاب حاضر شدند تا جانها و جمله اموال خود را به خاطر این دین الهی فدا بکنند. یک آن گروست. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام درباره جماعت می‌فرمایند نسبت به افراد بازی که آن موقع عضو جماعت بودند، یک گروه آن است که بیعت می‌کنند و نیز اقرار می‌کنند که دین را بر دنیا ترجیح خواهیم داد، اما هنگامی که نیاز به کمک و اعانت مالی به شدت ایشان امساک می‌کنند. آیا با داشتن چنین علاقه‌مندی به دنیا کسی می‌تواند هدف دینی را کسب کند و آیا وجود این جور مردم می‌تواند نفع ببخشد؟ هرگز. خداوند متعال می‌فرماید لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. ترجمه: هرگز به حقیقت نیکوکاری نمی‌رسید مگر اینکه از آنچه دوست می‌دارید در راه خدا انفاق کنید. هنگامی که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم درگذشت، حضرت عمر از خود چه واکنشی نشان داده بود؟ حضرت ابن عباس از ایشان مروی است وقتی هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرا رسید و در خانه چندین مرد حضور داشتند که یکی از آنان حضرت عمر رضی الله عنه بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بیایید شما را یک نوشته بدهم و بعد از آن شما گمراه نمی‌شوید. این در روزهای اخیر بیماری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اتفاق افتاد. آن موقع حضرت عمر به مردمانی که دورشان نشسته بودند گفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مریض هستند و شما قرآن هم دارید و برای شما کتاب خداوند کافی است. مردمانی که در خانه حضور داشتند با هم اختلاف کردند و بحث شروع شد و برخی از آنان گفتند که کاغذ و قلم بیاورید تا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای شما نوشته بنویسند، تحریر بنویسند تا شما گمراه نشوید. و برخی از آنان همان حرفا می گفتند که حضرت عمر گفته بودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اذیت ندهید.
وقتی آنان حرفهای زیادی پیش رسول الله علیه و آله و سلم زدن، یعنی بحث شروع شد و اختلاف کردن، آن موقع رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند از اینجا بروید. این روایت مسلم است و شرح این در بخاری هم است. در آنجا حضرت عبیدالله مروی است که او از ابن عباس روایت کرده است و گفت وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به شدت مریض شدن و ایشان فرمودند که اسباب نوشتاری پیشم بیاورید تا برای شما نوشته بنویسم که بعدش شما فراموش نخواهید کرد. حضرت عمر به مردمانی که دور بر بودن گفت که بیماری بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله غلبه دارد و ما کتاب خداوند داریم، یعنی قرآن کریم، و برای ما همین کافی است و نباید به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ضرر برسانیم. اون موقع آنان با هم اختلاف کردند و سر و صدا بلند کردند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که بلند شوید و از اینجا بروید، نباید پیشم دعوا کنید. آن موقع حضرت ابن عباس بیرون رفتند و می گفت که ضرر بزرگی بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را از نوشتاری متوقف کردیم. حضرت سید زین العابدین ولی الله شاه در شرح این نوشتن قسمتی از آن اینجا من تعریف میکنم و بیان میکنم. لا تزلوا بعدا، این الفاظ حدیث این امر را در اصل آشکار میکنند که در آخرین لحظات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به فکر این بودن که لا تزلوا بعد، شاید شما فراموش نکنید که به خاطر این چیزی بنویسم معنی زلال فراموش شدن هم است و به سبب فراموشی از راه دور رفتن هم است. غلبه الوجه یعنی مرضی ایشان را بیهوش کرده و این مرضی شدید نشود. خواسته حضرت عمر این بود. حضرت شاه نوشت که حضرت عمر اصلا گمان نمی‌کرد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خواهند مرد. عندنا کتاب الله حسبنا. حضرت عمر به خاطر این گفت که خداوند متعال می‌فرماید ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ما فرطنا فی الکتاب من شیء، و در سوره انعام هم است تبیانا لکل شیء، یعنی این کتاب هر امری را آشکار می‌کند و ما در این هیچ کاستی نکردیم و کمی نکردیم. سپس نوشت که لا ینبغی عندنا التنازع، یعنی مردمانی مانند حضرت عمر رقیق القلب بودن، آنان گفتند که نباید در این لحظه اذیت بدهیم و برخی گفتند که باید به فرمان عمل بکنیم، یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند که قلم بیاورید، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آنان را گفتند که از اینجا بروید. وقتی با هم اختلاف کردند و فرمودند که اینجا سر و صدا نکنید. از این معلوم می شود که ایشان کتاب الله را اینقدر دوست داشتند که حرفای حضرت عمر را گوش کردن و تصمیم این که اسباب نوشتاری بیاورند را ترک کردند. فرمودند که طوری که از روایت دیگر بخاری معلوم می شود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چندین روز بعد از این رخ داد زنده ماندند و وصیت‌های دیگر در همان روز فرمودند، اما تصمیم قلبی را تکرار نکردند. معلوم می شود که چیزی که می‌خواستند بنویسند در قرآن کریم بود، یعنی می‌خواستند تاکید کنند که با قرآن کریم وابسته شوید. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت عمر تأکید کردند و ساکت ماندند. این همان ادبی است که ملاها پروا نمی‌کنند، اظهار رأی می‌کنند و بعدش این رأی را مانند وحی الهی گمان می‌کنند. پس از آن نوشت که نباید ما این نمونه و اسوه پاک پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را فراموش بکنیم. چیزهای دیگر جلوی کتاب الله هیچ ارزشی ندارند. عروه بن زبیر از همسر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عایشه روایت بیان کرده است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درگذشتند، حضرت ابوبکر آن زمان در صنعا بوده
2 مایل از مدینه فاصله دارد. اسماعیل گفت که در حمه بود. با شنیدن این خبر درگذشت حضرت عمر بلند شدند. حضرت عمر در حمه در دور بر شهر رفته بودند، در حمه رفته بودند. وقتی این خبر گوش کرد و بلند شد و گفت که به خدا رسول الله صلی الله علیه وسلم زنده هستند. حضرت عایشه می گفت که حضرت عمر همیشه می گفت که به خدا، آن موقع در دلم همین بود. و حضرت عمر گفت که خداوند شما را به یقین زنده می کند تا دست و با یه بعضی افراد را قطع کند. در این هنگام حضرت ابوبکر اومد و حضرت عمر اصلا این امر را قبول نکرد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درگذشته‌اند و او گفت که ایشان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زنده هستند. حضرت ابوبکر اومد و او پارچه از رخ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به کنار کشید و بوسه کرد و گفت که پدر و مادرم بر شما قربان. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حیات و وفات اوصاف پاک دارند. قسم به ذاتی که در دستش جان من است، خداوند هیچگاه شما را دوگانه وفات نمی‌دهد. و گفتن این حضرت ابوبکر بیرون رفت، یعنی پیش مردم رفت و گفت ای کسانی که قسم خوردید توقف کن، وایستا. یعنی حضرت عمر را مخاطب کرده که فرمود که ای کسانی که قسم خوردید توقف کن، وایستا. وقتی حضرت ابوبکر حرف زد و حضرت عمر نشست و حضرت ابوبکر حمد و ثنا بیان کرد و گفت که الان من کان یعبد محمد صلی الله علیه وسلم فإن محمد قد مات و من کان یعبد الله فإن الله حی لا یموت. کسانی که محمد صلی الله علیه و آله و سلم را پرستش می‌کرد گوش کند که محمد صلی الله علیه و سلم به یقین درگذشته‌اند که خداوند را پرستش می‌کردند. پس یاد داشته باشید که خداوند زنده است و هیچگاه نمی‌میرد. و حضرت ابوبکر این آیه خواندند انک میت و انهم میتون، شما هم می‌میرید و آنان هم می‌میرند. پس از آن او این آیه خواندند و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله رسل افا مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم و من ينقلب علی عقبیه فلن یضر الله شیئا. و سایجزی الله شاکرین. محمد فقط رسول خداوند هستند و تمام رسولان قبل از آنان درگذشته‌اند. پس اگر ایشان هم وفات یابند یا به قتل رساندند شما به عقب برمیگردید و کسانی که به عقب برمیگردند آنان هم نمیتوانند به خدا ضرری برسانند. به زودی خداوند به شکر گزاران اجرا اجر میدهد. سلیمان میگوید که با شنیدن این مردم به گریه افتادند. حضرت ابن عباس میگوید که به خدا اینطور معلوم میشد که وقتی حضرت ابوبکر این آیه خواندند مردم نمیدانستند که خدا این آیه هم نازل گردیده است. گویی این آیه از خدا حضرت ابوبکر یاد گرفتند. بعد تمام کسانی را دیدم که داشت این آیه میخواند. زهری میگوید که سعید بن مسیب به من گفت که حضرت عمر گفت سوگند به خدا وقتی حضرت ابوبکر این آیه خواند به شدت نگران شدم و با ترس پاهای من لرزیدن و به خاک افتادم. وقتی حضرت ابوبکر را این آیه خوانده شنیدم آن موقع باور کردم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وفات یافته‌اند. حضرت مسیح موعود علیه السلام بیان می‌فرمایند ایشان وایگان عربی هم بیان کردن و اینجا فقط ترجمه میخوانم و وایگان وقتی چاپ میشود در آن شامل میشوند. ایشان میفرمایند از ابن عباس روایتی است که روز وفات حضرت عمر و برخی مردم حرف میزد، یعنی میگفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زنده هستند، ایشان فوت نشده‌اند. ابوبکر گفت که ای عمر بنشین. حضرت عمر انکار ورزیدند که بنشینند و مردم به
طرف ابو بکر متوجه شدند و عمر را ول کردند و رها کردند. و ابو بکر بعد از حمد و ثنا گفت که کسی که از میان شما محمد صلی الله علیه و آله را پرستش میکرد او بداند که محمد صلی الله علیه و سلم فوت شده‌اند، درگذشته‌اند، و کسی که خدا را پرستش میکرد خدا همیشه زنده هست و هیچگاه نمیمیرد. و دلیل درگذشته پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این است که خداوند فرموده است که محمد فقط یک رسول است و تمام رسولان قبل از ایشان درگذشتند، یعنی فوت شدند. و حضرت ابوبکر تا شاکرین این آیه را خواندند. پس ایشان نوشتند که راوی گفت که به خدا مردم از این بیخبر بودند که خدا این آیه هم نازل گردیده است و با خواندن حضرت ابوبکر آن با خبر شدن. پس تمام اصحاب این آیه را از ابوبکر مختن و هیچ صحابی و غیر صحابی نبود که این آیه را نخواند. و حضرت عمر گفت که به خدا من این آیه از حضرت ابوبکر شنیدم. من با شنیدن این آنچنان بی حواس و زخمی شدم و پاهای من لرزید، به خاک افتادم و وقتی این آیه را گوش کردم و این کلمه گوش کردم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درگذشته‌اند. اینجا عبارت کوستلانی شرح بخاری اینطور است: حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند که اینجا عبارت کوستلانی شرح بخاری این است که عمر بن خطاب و که ترجمه این است که یعنی حضرت عمر با مردم حرف میزد و میگفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زنده هستند و تا زمانی که منافقین را به قتل رسانند نمیتوانند وفات یابند. سپس ایشان میفرمایند در ملل و نحل شهرستانی در مورد این رخ داد عبارتی است. ترجمه این است که عمر بن خطاب میگفت که کسی که این گفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وفات یافتند، من او را با شمشیر قتل خواهم کرد، بلکه ایشان به آسمان برده شدند طوری که عیسی بن مریم برده شد. و ابوبکر گفت که هر کسی که محمد صلی الله علیه و آله و سلم را پرستش میکرد ایشان به یقین درگذشتند و کسی که خدای محمد صلی الله علیه و سلم را عبادت میکرد او زنده است و نمیمیرد. یعنی تنها خدا این صفتی دارد که همیشه زنده خواهد ماند و تمام انسان و حیوان میمیرند و گمان همیشه ماندن بابت ایشان وجود ندارد. سپس حضرت ابوبکر این آیه خواندن و ترجمه این آیه این است: محمد صلی الله علیه و آله و سلم رسول هستند و تمام رسولان از جهان درگذشتند. اگر ایشان وفات یابند یا به قتل رسانده شوند در آن صورت مرتد میشوید. آن موقع مردم با شنیدن این آیه فکر خودشان را عوض کردند. اکنون فکر کنید اگر استدلال ابوبکر از قرآن کریم این نبود که تمام انبیا درگذشتند و اگر این استدلال صریح و قطعی الدلاله نبود و اصحابی به گفته شما بیش از 100,000 بودند، یعنی اون دلیل میدهند یعنی حضرت مسیح موعود علیه السلام به مخاطب خود میگفتند که اصحابی بیش از 100,000 بودند، به گفته شما به سبب ظن و شک چرا قبول کردند و چرا این حجت و این دلیل را مطرح نکردند که جناب این دلیل ناتمام است و نص قطعیت الدلالت ندارید. آیا تا کنون از این بیخبر هستید که آیه قرآن رافع الیه رفتن مسیح با جسد عنصری با جسد اصلی را بیان میکند؟ آیا بل رفع الله الیه هم گوش نکردید؟ پس چرا رفتن حضرت محمد صلی الله علیه و سلم به آسمان برای شما قابل قبول نیست؟ بلکه صحابه با قرآن آشنایی داشتند، قرآن را درک میکردند و میفهمیدند و شرح واژه خلط را در فکر واژه افایمات او کتیلا دریافت نمودند و فکر قبلی را ترک کردند. البته به سبب وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم غمگین بودند و نگران شدند و حضرت
عمر فرمود که بعد از شنیدن این آیه وضعیت من آنچنان شد که جسد من را، پاهای من را تحمل نکردن و به خاک دارم میافتم. سبحان الله، چقدر قرآن رد خوب درک میکرده. وقتی این آیه را با تدبر خواندن همون لحظه درک کردن که تمام انبیا و تمام پیامبران پیشین درگذشتن و آن موقع به گریان افتادن، گریه کردن و غمگین شدن. حضرت مسیح موعود علیه السلام به جای دیگر فرمودن گفتن حضرت عمر که فردی در مورد وفات حضرت محمد صلی الله علیه و سلم گفت که ایشان درگذشتن، او را با شمشیر شیر خود میکشم. از این معلوم شود که حضرت عمر به سبب گمان خود در مورد حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم غلو میکرده و وایه وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را کلمه کفر و ارتداد گمان میکرده. یعنی وایه وفات را خداوند متعال حضرت ابوبکر را اجر بزرگی عطا بکند که به زودی این فتره را رفع نمود و نص صریح مطرح کرده و گفت که تمام انبیا، تمام پیامبران پیشین درگذشته‌اند. آیا در واقع با این تصویر دروغی گویان فیض اعوج را با اجتماع صحابه به قتل نرساندند؟ یعنی یک نظر دروغ را به بیان رساندند، گویی 5 کاذب را به جای 4 کاذب کشتن. سپس ایشان فرمودند که الهی، یعنی به جای 4 کذاب کشتن، گویی 5 کاذب را کشتن به جای 4 کاذب کشتن. سپس ایشان فرمودند که الهی 100,000 رحمت بر وی نازل بفرما. اگر اینجا معنای غلط آنچنان کنیم که برخی انبیا زنده در آسمان هستند، در آن صورت حضرت عمر برحق بودند و این آیه خلاف حضرت عمر نیست بلکه مؤید است. اما واژه و کلمه بعدی این آیات که به عنوان شرح است، یعنی افا این مات او قتیلا، حضرت ابوبکر این نکته را درک کردند و که تمام انبیای پیشین درگذشتن یا زنده درگذشتن. این دجل و تحریف برخلاف منشای خداوند افترای بزرگی است و کسانی که این چنین افترا عمدن میکنند و از روز عدالت نمیترسند و برخلاف شرح خداوند معنای برعکس میکنند، بی تردید مورد لعنت ابدی هستند. اما حضرت عمر تا آن زمان از این آیه نابلد بودند و اصحاب دیگر هم به فکر اشتباه مبتلا بودند و اشتباه فکر میکردند و به سهو گرفتار بودند که در اصل این سرشت بشر است و در دلهای ایشان بود که برخی انبیا تاکنون زنده هستند و دوباره به دنیا خواهم بربود و چرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله مانند آن انبیا نشوند. ولی حضرت عمر تمام آیات را، حضرت ابوبکر تمام آیات را تلاوت کرد و بر ایشان افا ایمات او قتل تلاوت کرده و دل انداخت که معنای غلط بر نوع دلالت میکند، یعنی حتف انف، منظور مردن یعنی مرگ طبیعی، کشته شدن. پس مخالفان به اشتباه خیش اعتراف کرد و تمام اصحاب بر این کلمه اتفاق کردند که پیامبران گذشته مرده‌اند و جمله افایمات او قتیلا خیلی مؤثر بود و همه از اعتقادات مخالفانه رجوع کردند. فالحمدلله علی ذلک. ایشان این را کتاب تحفه غزنویه بیان کردند و جای دیگر بیان میکنند که تمام اصحاب بر موقع وفات آن حضرت محمد صلی الله علیه و سلم شهادت دادند که تمام پیامبران درگذشته‌اند. حضرت عمر درباره حضرت محمد صلی الله علیه و سلم فرمود که هنوز در نگذشته‌اند، شمشیر را کشیده می‌ایستد، ولی حضرت ابوبکر صدیق می‌ایستد و این خطبه را می‌خواند: امام محمد الا رسول قد خلت من قبل رسل. الان بر این موقعیت وقتی منظره قیامت بود که پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم این دور فانی را ودا گفتند و تمام اصحاب جمع شده‌اند تا این که لشکر اسامه هم روانه نشده. بعد از فرمودن حضرت عمر، حضرت ابوبکر با صدای بلند فرمود که ما
محمد صلی الله علیه وسلم درگذشتند و از آیه و ما محمد الا رسول استدلال میکنند. الان اگر در وهم و گمان اصحاب درباره زنده بودن حضرت عیسی علیه السلام از قبل اعتقاد داشتن، حتما میگفتن ولی همه خاموش ماندن و در بازارها این آیات تلاوت میکردن. انگار امروز این آیت نازل شده است. معاذالله آیا اصحاب نبودند که به سبب رعب و هیبت حضرت ابوبکر ساکت ماندن و حرف حضرت ابوبکر را رد نکردند؟ در اصل حرف اساسی همین بود که حضرت ابوبکر بیان کرده بود، به خاطر همین همه اطاعت کردن و پذیرفتن. این در اصل اجماع صحابه است. حضرت عمر همین حرف می‌فرمود که رسول الله صلی الله علیه و سلم باز می‌کردند. اگر این استدلال نبود و استدلال حقیقی فقط در همین صورت ممکن است که در این هیچ استثناء وجود ندارد، چون اگر حضرت عیسی به آسمان رفته و قرار بود که دوباره نازل بشوند، نیاز به این استدلال نیست بلکه مسخره است و حضرت عمر خودش تردید میکرده. حضرت مسیح موعود علیه السلام جاهی متعدد به کرات این واقعه را بیان فرمودن و من هم واقعات مختلف بیان کردم و مردمانی که هنوز حضرت عیسی علیه السلام زنده بر آسمان تصور میکنند باید از ذهن ایشان این خیال برون انداخته شود که هیچ انسان بر آسمان زنده نیست و نمیتواند برود و همین گونه حضرت عیسی هم درگذشته است. از حضرت ابن عباس روایتی داریم که در دوره حضرت عمر من همراهش میرفتم و وی برای کارش میرفت. زباله در دست گرفته بود و جز من هیچ کس باهاش نبود و با خود زمزمه میکرد، با خود صحبت میکرد و زباله را به عقب پاهاش زده میرفتم. پس ناگهان به سویم نگاه کرد و گفت ای ابن عباس، آیا میدانید که روزی که حضور صلی الله علیه و آله و سلم فوت کردند من چرا آن حرفی زده بودم؟ یعنی حضرت حضور صلی الله علیه و سلم نمردند و هر کسی گفت سرش را از تن جدا خواهم کرد با شمشیر میکشم. حضرت ابن عباس میگوید که من نمیدانم که چرا این حرف را زده بودید. سوگند به خدا، در اصل واقعیت این است که من آیت را تلاوت می کردم. در اصل واقعیت این است که من این آیت را تلاوت می کردم و کذالک جعلناکم امة وسطا لتکونوا شهداء علی الناس و یکون الرسول علیکم شهیدا. و بدین گونه شما را امتی میانه قرار دادیم تا بر مردم گواه باشید و پیامبر بر شما گواه باشد. و سوگند به خدا، من فکر میکردم که خدا محمد صلی الله علیه وسلم در امت خویش زنده مانده بر اعمال ایشان شهادت میدن و به خاطر همین من آن روز این حرف زدم. درباره خلافت حضرت ابوبکر بیان می شود که در کتاب بخاری هم قبلا ذکر شده است که اینجا تعریف می کنند که انصار در بنی سعد در خانه حضرت سعد بن عباده جمع شده بودند و شروع کردن به گفتن که یک امیر از بین ما و یک امیر از بین شما باشد. حضرت ابوبکر و حضرت عمر بن خطاب و حضرت ابو عبیده بن جراح پیش ایشان رفتن. حضرت عمر میخواست که حرف بزند که حضرت ابوبکر ایشان را منع کرد. حضرت عمر میگفت سوگند به خدا، من چیزی که میخواستم بگویم به خاطر همین من این گونه سخنرانی آماده کرده بودم که به خودم میپسندیدم و دوست داشتم و میترسیدم و بعد ابوبکر به این سطح و معیار نمیرسد، یعنی آن گونه صحبت نمیکنند. و بعد از این ابوبکر سخنرانی کرد که این گونه سخنرانی کرد که در فصاحت و بلاغت از تمام سخنرانی های مردم بهتر بود. در ابتدای سخنرانی فرمود که ما وزیر هستیم و شما وزیرید، ما امیر هستیم و شما وزیرید، یعنی انصار گفت که شما وزیرید. ابا بن منذر به محض شنیدن این گفت که هرگز سوگند به خدا ما هرگز قبول نخواهیم کرد یک امیر از بین شما و یک امیر از بین ما منتخب می شود. حضرت ابوبکر فرمود نه، بلکه ما امیر هستیم و شما وزیرید، چون این مردمان قریش از لحاظ نسب از تمام عرب برتر و از لحاظ حسب عرب قدیمی ایم. به خاطر این بیعت عمر یا
ابو عبیده کنید. حضرت عمر به حضرت ابو بکر گفت نه، ما بیعت شما میکنیم چون شما سردار ما هستید، از ما بهترید و رسول کریم صلی الله علیه وسلم شما را دوست داشتن. حضرت عمر این گفت و دست حضرت ابو بکر را گرفت و گفت از ما بیعت بگیرید. و همانجا حضرت عمر حضرت ابو بکر را بیعت کرد و عرض کرد که ای ابو بکر، رسول کریم صلی الله علیه وسلم دستور داده بودند که شما نماز را اقامه کنید و شما خلیفۃ هستید. و عرض کرد که ای ابو بکر، رسول کریم صلی الله علیه وسلم چون به شما دستور داده بودم که شما نماز را اقامه کنید و شما خلیفۃ الله هستید، ما به خاطر همین از شما بیعت میکنیم که شما به رسول الله صلی الله علیه وسلم نسبت ما محبوب ترین هستید. درباره فتنه مرتدین در سیرت ابن هشام نوشته شده است که وقتی رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم در گذشتن مسلمانان دوچار مصائب و مشکلات بیشتر شدند. از حضرت عایشه روایتی داریم میفرمایند وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در گذشتن اهل عرب مرتد شدند، یهود و نصارا در مقابل ایستادن و منافق شدند. ابن اسحاق میگوید و حضرت ابو هریره میگوید وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در گذشتن بعد از ایشان حضرت ابو بکر خلیفه انتخاب شدند و از بین عرب ها کسانی که میخواستند کفر کنند کفر کردند. حضرت عمر بن خطاب به حضرت ابو بکر گفت شما چطور با مردم جنگ میکنید، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که به من دستور داده شده است که با این مردم جنگ کنید تا این که اقرار کنند لا اله الا الله، یعنی کسانی که بر لا اله الا الله اقرار کنند نباید با آنها جنگ کنیم و شخصی که بر لا اله الا الله اقرار میکنند من محافظ مال و جانش هستم به جز بنا بر حقی مسئولیت حسابش بر خداست. حضرت ابوبکر گفت سوگند به خدا هر کسی که از میان نماز و زکات فرق میکند من با وی می جنگم، چون زکات حق مال است. و سوگند به خدا و اگر به من از دادن یک طناب زانوبند هم انکار کردن که قبلا به رسول الله صلی الله علیه و سلم دادن من با ایشان می جنگم. حضرت عمر بن خطاب میگوید سوگند به خدا من دیدم که خدا برای جنگ سینه حضرت ابوبکر را گشود، یعنی به ایشان اطمینان قلبی بخشید. پس من فهمیدم که همین حق است. حین روانگی لشکر حضرت اسامه بن زید حضرت ابوبکر به حضرت اسامه بعضی از هدایات دادن. حضرت اسامه سوار بود و حضرت ابوبکر با وی پیاده راه میرفت. حضرت اسامه درخواست کرد که شما سوار شوید و وگرنه من هم از سواری پیاده میشوم. حضرت ابوبکر فرمود تو پیاده نشو و سوگند به خدا من سوار نمیشم. و فرمود که چه شده اگر برای چند لحظات پاهم را در راه به خدا آلوده به خاک نکنم، چون برای هر قدم غازی که برای خدا برمی‌دارد 700 ثواب در نامش نوشته می‌شوند و با این 700 درجه بلند می‌شود و به این 700 خطا بخشیده می‌شوند. بعد از این هدایت حضرت ابوبکر به حضرت اسامه فرمود که از توسط عمر به من کمکم کنید، یعنی اجازه بدهید که عمر پیشم بماند، چون آن حضرت صلی الله علیه و سلم حضرت عمر را در این لشکر شامل کرده بودند. پس حضرت اسامه به حضرت اجازه دادند. در دوره حضرت ابوبکر 700 حفاظ در دوره حضرت ابوبکر 70 حفاظ در جنگ یمامه شهید شدند. و درباره این حضرت زید بن ثابت انصاری روایت میکنند که حضرت ابوبکر وقتی مردم جنگ یمامه شهید شدند مرا فرا خواندند. آن موقع حضرت عمر پیش وی بود. حضرت ابوبکر فرمود که عمر پیش من اومده و گفت که در جنگ یمامه مردمان زیادی شهید شدند و من احساس خطر میکنم که مبادا در جنگ‌های دیگر کاری شهید کشته بشوند و این گونه بسیاری از بخش قرآن کریم تلف بشود، جز این که تو قرآن را یک جا جمع کنید. و نظرم این است که قرآن یک جا جمع شود. حضرت ابوبکر فرمود که من به عمر گفتم من چگونه حرفی بزنم که رسول الله صلی الله علیه و سلم نکردن. عمر گفت سوگند به خدا این کارتان درست است. عمر به کرات به من همین میگفت که تا این که خدا مرا اطمینان قلبی بخشید و هنوز الان من شایسته میدانم که حضرت عمر دانست. حضرت زید بن ثابت فرمود که اون موقع حضرت عمر کنارش نشسته بود و ساکت نشسته بود و حرفی نمیزد. سپس حضرت ابوبکر فرمود که شما آدم جوان و دانا و زیرک هستی، ما درباره شما بد فکری نداریم. شما در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم وحی می نوشتید
به خاطر این هر جای قرآن تلاش کردید بیاورید. حضرت زید بن ثابت میگوید به خدا اگر دستور جابجا کردن کوها به من میدادن باز هم این کار اینقدر صعب و سخت برام نبود که این بود، یعنی برای کاری که دستور داده بودن یا جمع‌آوری قرآن کریم. من گفتم شما هر دو چگونه آن کار میکنید که رسول الله صلی الله علیه وسلم خود آن کار نکرد؟ حضرت ابوبکر فرمود به خدا آن کار خوب است. من بارها به ایشان میگفتم که تا این که خدا مرا اطمینان قلبی بخشید من ایستادم و شروع کردم برای تلاش قرآن. این را از برگه های چرم، استخوان های کتف، شاخه های خرما و از سینه های مردم تلاش میکردم تا اینجا که 2 آیت سوره توبه از حضرت حزیمه انصاری پیدا کردم. جز ایشان پیش کسی نبودن و این بدین قرارند. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما غنیمتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. قطعا برای شما پیامبری از خودتان آمد که بر او دشوار از شما در رنج بیفتید، به هدایت شما حریص و نسبت به مؤمنان دلسوز مهربان است. در حدیث 2 آیت اینجا فقط ذکر این آیت است، ولی 2 آیت نوشته است، شاید آیت بعدی هم باشد. روایت داریم که آن برگه ها که بر آن قرآن جمع آوری شده بود پیش حضرت ابوبکر ماندن تا اینجا درگذشت، بعداً پیش حضرت عمر ماندن تا اینجا که درگذشت، بعداً پیش حضرت حفصه بنت عمر ماندن، بعد از به حضرت عثمان گرفت که قبلا هم ذکر شده بود. این ذکر ادامه دارد، انشاءالله آینده هم ذکر بیان میکنم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.